تاسوعا، روزی که آسمان شاهد بلندترین درس وفاداریه. نام تاسوعا که میاد دل آدم ها به اختیار باید حضرت عباس علیه السلام مثل مردی که همه دار و ندار خود در ایمان زمانش فدا کرد. وفاداری فقط یک واژه نیست. گاهی وفاداری یعنی از جان، از آرزو و حتی از جرعه آبی بگذری تا عهد و امانتت با امامتت شکسته نشه. در صحرای کربلا تشنگی سخت نبود. این سختتر از آن بود که دیدن تشنگی کودکانی کل خیمه بود. حضرت عباس علیه السلام فقط برای خود آب نمیخواست، برای تمام فکر و ذهنش درگیر کودکای تشنه بودن که در خیمه بود و او تا آخرین نفس استاد تا نشان دهد محبت به امام با هیچ چیز در این دنیا قابل مقایسه نیست. تاسوعا یادآوری مردیه که دستایش از تن جدا شد اما پرچم وفاداری هرگز از دستش تا نپریده نافتاد. تاسوعا فقط یک روز از تاریخ نیست، درسیه که برای همه ما. این سنت یا وفاداری یا عزاداری سالهایی که در دل مردم جای داره و مردم با شوق و اراده یا کلن با دل غمگین ای جشن را برگزار مونه و امروز هم کل مردم برای عزاداری و تسلیت به همه مسلمان ها یک جای جمع میشن. برید تا آخر برنامه با ما باشید. امروز یک ولاگ کوتاه از تاسوعا و بعدش از عاشورا هم داریم. مردم دسته دسته برای مراسم عزاداری طرف مسجد رسول اعظم مورند. گویی دسته رم پوش منید، دسته نهارخوانی و سینه‌زنی دایره پایین است. عیشتان با امام زمان علیه السلام. کجا اسلجک نی؟ سیاسران اغلبم نوان است. قیمتی که گفت صبح برید. برد. Bas bir monotor koyuna ne کشید. چیکار کنی؟
روز تاسوعا هم به خوبی به پایان رسید و امیدوارم نظم و نظامات همه در شبها و روزهای محرم که نظر کردم قبول درگاه حق باشد. با ما باشید با یک ویلاگ کوتاه از روز عاشورا. سلام مجدد خدمت همه شما بیننده های عزیز. چون اندازه هر دو ویدیو کوتاه بود، آرزوی جایزین دارم تا بیننده یک ویدیو باشید از روز تاسوعا و عاشورا. امروز هم صبح عاشورا و آمادگی برای کشمش پلو در مسجد. چیز جدید داده انجام میده پای خوب میاد. بینش خبر شیعه کدید کم واقعا تشیعه بودن باش روغن چه روغن دیست اوغانی درست خورده در اینجا بودن واقعا از ارتین نگر بسم بیرس لامه تقریبا آخیره دیگه. میشه بلیش یعنی باید تمام باشش بیارم تمام بیارم باشه آخرش غير مخشبات آخر قدوانش كده خلينا نه یه سریشم چشم باشه خوش بسنی اگه اشتباهی پاچی پشتایی لیدش دوم الله خارج دفعه اول شو نه؟ ان شاء الله صح. وين الفريق؟ لو شوية قطوان شوية وبعد ما شاشين باشه که هیچ چیز بغلی دار خانه بغلی در 2000 چی؟ بغلی 14 ست بقران بخدا بازش کرد بازش در چیز فعلا نرسید ده امیر دایی میدی کپای دودنه استعماله صلوات پنجی پنجی اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل دودنه دیگه پنجی پنجی صلوات دیگم اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد واحده باید مستجام شو توی خسر کجا بودی؟ تشبیش نرنی قاطیه دیگر الحمدلله اگر تو این لحظه همراه این روایت بودید اصلا خلق سپاسگزارم. امیدوارم یاد تاسوعا و عاشورا چراغی برای دلهای ما باشند و درس وفاداری و آزادگی در زندگی ما همیشه باشه. اگر این ویدیو برایتان ارزشمند بود با یک
لایک، اشتراک گذاری به زنده ماندن پیام کربلا کمک کنید. و قسمی که در ویدیو شنید رخت و چیزایی که مردم برای حاجت برآورده شدن دعاهایشان در عالم بستمونه، نو مسجد او را برای مردم در فروش میرسونه و پولش برای مسجد مونده. و یک ویدیوی چند دقیقه از سالها قبل، سال 2019 که ویدیو تقریبا از 7-8 سال پیشه که خیلی از آدم ها بودن یا خیلی ها نبودن یا هسته و فکر کنم این خیلی ارزشمنده. بیننده این ویدیو باشید. خداوند یار و نگهدار همه ایتان تا یک ولاگ بعدی. محمد